از گل پرسیدن این همه زیبایی و حسن و لطافت از کجاست؟ گل گفت زیبایی من ذره از چهره زیبایی مادر است. آفتاب را پرسیدند آیا از تو گرمتری هست؟ گفت گرمترین گرمها دل مادر است. از دریا پرسیدند چرا تو بزرگی، پایانت کجاست؟ گفت از چشمه مهر و محبت مادر آب میگیرم که آن بی پایان است. از ابر پرسیدند چرا تو گریان هستی، این همه باران از کجاست؟ گفت این همه قطره های اشک مادر است. یک شخص نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اومد و گفت یا رسول الله، کی از مردمان زیادتر به من حق دارد تا که به او نیکی کنم؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند با مادرت، بعد از آن با کی گفتند با مادرت، بعد از آن با کی گفتند با مادرت، بعد از آن با کی گفتند با پدرت. پس باید قدر الهه زندگی و گوهر نایاب را دانست.